پدر، کلمه کی توی صبر و به یاد می‌آورد، دست‌های کی از مهنت زخم برداشتند. خودش خسته بود ولی با ما نمیگفت، تنها میخندید تا دلی ما نشکند. سحر پیش از افتاد برام میبرامد، شام با لباسی غبارآلود برمیگشت، که همه آرزوهای خود را پنهان میکرد، تا آرزوهای فرزند زنده بماند. ای پدر، سایه تو بزرگترین پناهی من، تو ستونی خانه، تو خوبت جانم، با دعای تو من راری خود را اگر گهان را به من دیوند هم، یک لبخندی تو را عوض نمیکنم. تو افتخاری منی، تو قهرمانی زندگی منی. امروز موهایت سفید شدند از هزار شب‌های بخوابی برای من. اکنون میفهمم که یاری داغی دستت یک داستانی مهنت بود. من در فهمیدم که پشتی هر خاموشی تو محبت بود. تو کم حرف نزدی ولی تمامی عمر با ما دوست داشتی و علیمایت کردی. روزه اگر دیگر صدایت رو نشنوم، این دنیا برای من خاموش می شود. زیرا پدر تنها یک بار داده می شود و جایی برایش کس پر کرده نمی تواند. تو هستی، من خود را با احساس میکنم. اگر بیشت را در روی زمین جویند، من میگویم اون دردوی پدر و مادرم.